با عطر آدکلون که آدم خوشبو نمیشه. کافی نیست که عطر آدکلون بزنید. خیلی از دهانها مسواک میزنن ولی گوشت خورده از لابلای دنداناشون بیرون نمیاد. دهانشون هم با آدامس جویدن خوشبو نمیشود، چون این دهان و زبان عادت کرده به غیبت کردن، مسخره کردن، بهتان زدن، تهمت زدن، دروغ گفتن. پس دهانی که پاک نشود، مسواک خدایی زده نشود، با مسواک زدن و خمیر دندان و برس استفاده کردن و آدامس خوشبو جویدن خوشبو نمی شود. هرچند لباس اتو کشیده باشد، اگر زیر این لباس قالبی و بدنی خوشبو و معطر نباشد و دلی خوشنیت نباشد، این لباس اتو کشیده به انسان شخصیت نمیده. تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. آفرین جان آفرین پاک را، آن که جان بخشید مشتی خاک را. خیلی عجیبه. متوجه این عجب شدید؟ متوجه این عجب شدید؟ خیلی عجیبه. چه عجیبه؟ چه عجیبه؟ اگر یه مشت خاک یه نفر بریزه رو لباس تمیزت، رو لباس خوشبو و معطرت، رو لباس شیک و قشنگت، رو لباس اتو کشیدت، بلافاصله اصحابت خرد میشه. سوال اینجاست، مگر تو از خاک نیستید؟ اگر از خاکی چرا از خاک بدت میاد وقتی میریزن رو لباست؟ چون خداوند تو رو با روحش معطر کرده. دیگه نمیپذیری خاکی باشی، میخوای از عالم ملکوتی باشی. خداوند این خاک رو با ارزش کرده با دمیدن روح. آفرین جان آفرین پاک را، آن که جان بخشید مشتی خاک را. تو که از خاک بدت میاد و خودت از خاکی، میدونی علتش چیه؟ چون خداوند از روح پاکش در تو دمیده، جسم تو رو با روح خوشبو کرده، اتو کشیده، صاف تمیز.